عشق دل به پای دلربای من، از آن شادی بیاید جان نهان افتد به پای من. وگر روزی در آن خدمت کنم تقصیر ناگاهان، شود جان خصم جان من، کند این دل سزای من. سحرگاهی دعا کردم که جانم خاک پای او، شنیدم نعره آمین ز جان اندر دعای من. چگونه راه برد این دل به سوی دلبر پنهان، چگونه بوی برد این جان که هست او جان فضای من. لا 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 لا. یکی جامی به پیشم داشت و من از ناز گفتم نی، بگفتانی مگو بستان برای من، برای من. چو یک قطره چشیدم من، ز ذوق اندر کشیدم من. یکی رطلی که شد بویش در این ره نمای من. لا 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 لا. میرسد ای جان باد بهاری، تا سوی گلشن دست براری. سبزه و سوسن، لاله و سنبل، گفت بروید هرچه بکاری. غنچه و گل ها مغفرت آمد، تا ننماید زشتی خاری. رفعت آمد سرو سهی را، یافت عزیزی از پس خاری. روح درآید در همه گلشن، کب نماید روح سپاری. خوبی گلشن ز آب فزاید، سخت مبارک آمد یاری. کرد پیامی برگ به میوه، زود بیایی. گوش نخاری. شاه ثمار است آن عنب خوش، زان که درختش داشت نزاری. درد ای شهوت چند بماند، باغ دل ما حبس و حصاری. راه ز دل جو، ماه ز جان جو، خاک چه دارد
گل را خوب عذاری. گفت بر ریحان شاخ شکوفه در رحمانه هرچه که داری. بلبل مرغان گفت به بستان دام شما راییم شکاری. لابه کند گل رحمت حق را بر ما دیرا بر نگماری. گوید یزدان شیر ز میوه کی به کفایتان فشاری. غم مخور از دی و از غز و غارت وز در من بین کار گذاری. شکر و ستایش ذوق و فزایش رو ننماید جز که بزاری. عمر ببخشم بیز شمارت گر بستانم عمر شماری. باده ببخشم بیز خمارت گر بستانم خمر خماری. چند نگاران دارد دانش کاغذها را چند نگاری. از توسعه شد چهره کاغذ چون که بخوانی خط نهاری. دود رها کن نور نگر تو از مه جانان در شب تاری. بس کن و بس کن ز اسب فرود آ تا که کند او شاه سواری. مرا بدید و نپرسید آن نگار چرا ترش ترش بگذشت از دریچه یار چرا. سبب چه بود چه کردم که بد نمود ز من. که خاطرش بگرفته است این غبار چرا. ز بامداد چرا قصد خون عاشق کرد. چرا کشید چنین تیغ زلف غار چرا. چو دیدم آن گل او را که رنگ ریخته بود دمید از دل مسکین هزار خار چرا. چو لب بخنده گشاید گشاده گردد دل. در آن لب است همیشه گشاده کار چرا. میان ابروی خود چون گره زند از خشم. گره گره
زلفگار چرا. یکی نفس که دل یار ما ز ما برمید، چرا رمید ز ما لطف کردگار چرا. مگر که لطف خدا است ما غلط کردیم، وگرنه خوبیه او گشت بی کنار چرا. اندر دل هر کس که از این عشق اثر نیست، تو ابر در او کش که بجز خصم قمر نیست. ای خشک درختی که در آن باغ نرسته است، ای خار عزیزی که در این ظل شجر نیست. بسکل ز جز این عشق اگر در یتیمی، زیرا که جز این عشق تو را خویش و پدر نیست. در مذهب عشاق و بیماری مرگ است، هر جان که به هر روز از این رنج بتر نیست. در صورت هر کس که از آن رنگ بدیدی، میدان تو به تحقیق که از جنس بشر نیست. هر نی که بدیدی به میانش کمر عشق، تنگش تو ببرگیر که جز تنگ شکر نیست. شمس الحق تبریز چو در دام کشیدت، منگر به چپ و راست که امکان حذر نیست.
رای تو دارد، سر سودای تو دارد، رخ فرسوده زردم غم صفرای تو دارد. سر من مست جمالت، دل من دام خیالت، گوهر دیده نثار کف دریای تو دارد. ز تو هر هدیه که بردم، با خیال تو سپردم، که خیال شکرینت فر و سیمای تو دارد. غلطم گرچه خیالت با خیالات نماند، همه خوبی و ملاحت ز عطاهای تو دارد. گل صدبرگ و پیش تو فرو ریخت ز خجلت، که گمان بود که او هم رخ رعنای تو دارد. سر خود پیش فکنده چو گنهکار تو عرعر، که خطا کرد و گمان برد که بالای تو دارد. جگر و جان عزیزان چو رخ زهره فروزان، همه چون ماه گدازان که تمنای تو دارد. دل من تابه حلوا زبر آتش سودا، اگر از شعله بسوزد نه که حلوای تو دارد. حالا چون دوست بودستی همه جا جای نشستی، خنکان بی خبری کو خبر از جای تو دارد. اگرم در نگشایی ز ره بام درآیم، که زهی جان لطیفی که تماشای تو دارد. به 200 بام برایم، به 200 دام درایم، چه کنم آهوی جانم سر صحرای تو دارد. خموش ای عاشق مجنون، به مگو شعر و بخور خون، که جهان ذره به ذره غم غوغای تو دارد. سوی تبریز شویده بر شمس الحق مفضل، چو خیالش به تو آید که تقاضای تو دارد.
که نیابی چو ما دگر یاری، چو ما به هر دو جهان خود کجاست دلداری؟ بیا بیا و به هر سوی روزگار مبر که نیست نقد تو را پیش غیر بازاری. تو همچو وادی خشکی و ما چو بارانی، تو همچو شهر خرابی و ما چو معماری. به غیر خدمت ما که مشارق شادیست، ندید خلق و نبیند ز شادی آثاری. هزار صورت جنبان به خواب میبینی، چو خواب رفت نبینی ز خلق دیاری. ببند چشم خرو برگشای چشم خرد، که نفس همچو خر افتاد و حرص افساری. ز باغ عشق طلب کن عقیده شیرین، که تبصر که فروش است و غور افشاری. بیا به جانب دارو شفای خالق خویش، کز آن طبیب ندارد گریز بیماری. جهان مثال تن بی سر است بیان شو، به پیچ گرد چنان سر مثال دستاری. اگر سیاه نی آینه مده از دست، که روح آینه توست تو جسم زنگاری. کجاست تاجر مسعود مشتری طالع، که گرم دار منش باشم و خریداری. بیا و فکرت من کن که فکرتت دادم، چو لعل میخری از کان من بخر باری. به پای جانب آن کس برو که پایت داد، بدو نگر بدو دیده که داد دیداری. دو کف به شادی او زن که کف ز بحر وی است، که نیست شادی او را غمی و تیماری. تو بز گوش شنو بی زبان بگو با او، که نیست گفت زبان بی خلاف و آزاری.
جایی خوشتر از حلوایی، چرخ را پر کردی زینت و زیبایی. دایه هستی ها، چشمه مستی ها، سرده مستانی و آفت سرهایی. باغ و گنج خاکی، مشعله افلاکی، از طوافت کیوان یافته بالایی. وعده کردی کایم، وعده را می پایم، ای قمر سیمایم تو کرا می پایی. وقت بخشش جانا کانی و دریایی، وقت گفتن مانا که شکر میخوایی. بی تو پروانه جای تو پیدا نی، در پی تو دلها خیره و هر جایی. هوش را برو باید، عمر را افزاید، چشم را بگشاید هرچه تو فرمایی. اندر آن مجلس ها که تو باشی شاها، جان نگنجد تا تو ندهی اشکنجایی. آن بود که مانم بی تو در تنهایی. خوشترین مقصودی با نواتر سودی، آن بود که گویی چونی ای سودایی. پختگان را خمری، بهر خامان شیری، بهر شیره و شیرت بین تو خون پالایی. عشق تو خوشخیزی در جگر آمیزی، دست تو خون ریزی دست را نالایی. گر شود هر دستی دستگیر مستی، نیست چاره پیدا تا تو ناپیدایی. من نهادم دستم بر دهان مستم، تا تو گویی که تو داده گویایی.